دوستان عزیزم سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. امروز هم با شما هستم با یک ویدیو دیگه. به بازار چارسو تهران اومدیم تا برای شما یک ویدیو جذاب تهیه کنیم. عاشقان تکنولوژی حتما این ویدیو رو تا انتها ببینید، با من همراه باشید. در همین ابتدای ورود برندهای معروفی رو میبینیم مثل سامسونگ. روبرون هم اگر مشاهده بکنید شیائومی قرار داره. یک دوری بزنیم تو همین طبقه همکف. بازار چارسو در واقع در تقاطع خیابان جمهوری و حافظ هستش که یک ساختمان مدرن و امروزی، ساختمانی با معماری بسیار زیبا و مدرن در قلب تهران که طی سالهای گذشته به یکی از مهمترین مراکز خرید تهران در زمینه لوازم و کالاهای دیجیتال تبدیل شده. همونطور که میبینید اینجا هم لوازم و قطعات و گوشی اپل به فروش میرسه. اون روبرو هم که الان خواهیم رفت نمایندگی سامسونگ هستش. اینجا هم محصولات سامسونگ به فروش میرسه. یک بار دیگه حالا من از این قسمت برمیگردم که به طبقه بالا بریم. این مجتمع تجاری 6 طبقه هستش که 330 واحد تجاری رو در خودش جای داده که علاوه بر در واقع مغازه‌های فروش لوازم دیجیتال، مجموعه تفریحی و فرهنگی هم در این مرکز خرید وجود داره. طبقه دوم به محض ورود با نمایندگی سامسونگ برخورد میکنیم مجددا. فکر میکنم یک مرکز خرید بسیار کامل هستش، یعنی دوستانی که نیاز به خرید گوشی تلفن یا لپتاپ دارن اینجا میتونن از هر مدلی که بخوان بهترینش رو و با تنوع بسیار بالایی حتما پیدا بکنن. حتما به این مرکز تجاری به نظر من سر بزنید. مجموعه چارسو در سال 91 در طی 40 ماه و در زمینی به مساحت 5700 متر مربع در منطقه 12 شهرداری تهران ساخته شد.
این مجتمع با هدف ایجاد یک مرکز تجاری مدرن در مرکز تهران ایجاد شد و طراحی آن با محوریت فعالیت‌های تجاری، فرهنگی و تفریحی شکل گرفت. واقعا همونطور که می‌بینید معماری بسیار زیبایی داره این مرکز تجاری. طبقه بالا میریم تا ببینیم طبقه سوم به چه شکل هستش. من سعی میکنم که به صورت فشرده این مجتمع تجاری رو به شما نشون بدم در زمان کوتاهی. منتها شما اگر تشریف بیاریم به این مرکز تجاری مطمئنا زمان بیشتری رو برای دیدن محصولات و فروشگاه‌ها و مغازه‌های مختلف صرف خواهید کرد. طبقه سوم هم لوازم جانبی موبایل و همینطور فروشگاه‌های فروش گوشی‌های موبایل، همینطور لپتاپ. یکی از مزیت‌های بازار چارسو این هستش که روبروی پاساژ علاءالدین مرکز محبوب فروش موبایل قرار گرفته که همین باعث رقابتی شدن قیمت‌ها شده. افرادی که در این مرکز خرید انجام میدن خیالشون راحته که پایین ترین قیمت رو در بازار تونستن تهیه بکنن. دوستان عزیزم اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردید لطفا همین الان کانال رو سابسکرایب بکنید و دکمه زنگوله رو بزنید که اولین نفری باشید که از ویدیوهای ما با خبر میشید. اگر این ویدیو رو هم دوست داشتید لطفا لایک بکنید و برای ما کامنت بگذارید. اگر قبلا هم به بازار چارسو اومدید تجربیات و خاطرات خودتون رو میتونید برای ما زیر همین پست بنویسید. ممنونم از حمایت های شما. تا طبقه بالا بریم ببینیم که اینجا دیگه چی داره و یه دور خیلی کوچیکی هم بزنیم و محیط اینجا رو هم به شما نشون بدم. اون چیزی که ما تا الان دیدیم این بوده که در طبقه اول به محض اینکه وارد مجتمع تجاری چارسو میشیم برندهای معروف در همون طبقه همکف حضور دارن و طبقات دیگه معمولاً این چیزی که ما الان دیدیم این بوده که برندهای کمتر شناخته شده یا فروشگاه‌های در واقع غیر نمایندگی و شخصی دارن کار میکنن و مشغول فعالیت هستن. این طبقه هم دقیقا مثل طبقه پایین لوازم جانبی گوشی همراه و موبایل به فروش میرسه. بریم طبقه بالا رو هم بهتون نشون بدم.
فکر میکنم طبقه بالا یکی از طبقات جذاب مجتمع تجاری چارسو هستش. همونطور که خدمتتون گفتم، خودتون که اومدید اینجا برای بازدید مسلماً خیلی زمان بیشتری طول میکشه. من سعی کردم که به صورت خیلی فشرده اینجا رو به شما نشون بدم. این طبقه هم نمایندگی سامسونگ هستش و مثل طبقات دیگه این هم نمایندگی سامسونگ. هر محصول دیجیتالی که شما بخواید، از گوشی تلفن همراه تا لپتاپ و سایر محصولات، اینجا میتونید شما پیدا بکنید و خیالتون راحته که اگر به این بازار بیاید 100% با بهترین قیمت میتونید خریداری بکنید. خب این هم از طبقه 4 مرکز خرید چارسو. سمت طبقه 5 بریم و این طبقه رو به شما نشون بدم. فراموش نکنید دوستان عزیزم که اگر کانال رو سابسکرایب نکردید لطفاً سابسکرایب بکنید. ویدیو رو اگر دوست داشتید حتما لایک بکنید و برای ما کامنت بگذارید. خب اینجا هم طبقه جذاب مجتمع تجاری چارسو. من سعی میکنم از جهت سالن اینجا رو به شما نشون بدم. جا قسمتی هستش که برای صرف غذا با یک ویو بسیار جذاب نشستند. روبروی ما هم تراس در واقع مجتمع تجاری است. اینجا هم رستوران های این مجتمع تجاری. این رستوران ایرانی هستش، غذاهای ایرانی. و فست فود که در این قسمت هستش. طبقه بالا هم در واقع سالن های سینمایی این مرکز تجاری هستش در طبقه 6 و رستوران ایتالیایی. دوستان عزیزم ممنونم که تا انتهای این ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. منتظر ویدیوهای جدید ما باشید. فراموش نکنید کانال رو سابسکرایب کنید.